یه گیاه خریدی هنوز به خونه نرسیده بهش کود میدی؟ صبر کن. خیلیا وقتی یه گیاه جدید میخرن سری میان بهش کود میدن، یه کودم واسش میخرن، فکر میکنن خیلی دارن در حق گیاه لطف میکنن، اما این اشتباه ترین کار ممکنه. چرا؟ چون شما وقتی گیاه رو به یه محیط جدید انتقال میدی، گیاه درگیر شوک میشه، نورش عوض شده، تهویه محیطش عوض شده، رطوبت عوض شده، اصلا سر و صدای دور و بر گیاه هم عوض شده، حتی خاکش، گلدونش ممکنه عوض شده باشه. خود اینا باعث تنش توی گیاه میشه خیلی زیاد و گیاه اصلا درگیر و نگران اینه که واقعا قراره من تو شرایط جدیدم زنده بمونم. بعد شما میای بهش کودم میدی، یعنی یه فشار زیادتری رو داری به گیاه وارد میکنی. اون بنده خدا واقعا چی میخواد ازش بمونه؟ اینطوری ممکنه رشد گیاهت رو درگیر بکنه، حتی گیاهت رو از بین ببری. پس چی کار باید بکنی؟ وقتی یه گیاه جدید میخری 2 تا 3 هفته حداقل بهش زمان بده که با شرایط جدید خودش رو مطابقت بده و شما هم یاد بگیری از گیاه چجوری مراقبت بکنی بهتره. بعد که دیگه خیالت راحت شد، مطمئن شدی که گیاه خودش رو وفق داده، حالا بیا با یه مشورت درست کودی که لازم داره، اگر لازم داره، برای گیاه تهیه بکن. تو هم عادت داری تا یه گیاه جدید میخری بهش کود میدی؟ از تجربت برام بنویس و این پستو بفرست برای اون دوست گل و گیاه دوستت.